بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در درس دوم از کتاب دوم اللغة العربية لغیر الناطقین بها قرار داریم. در این درس یک محاوره است که بین هشام و بلال است. هشام در ابتدا میگه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بلال در جواب میگه و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. کیف حالک یا اخی؟ ای برادر، چه حال و احوال داری؟ من الاخ، برادر کیست؟ یعنی اینا یک دیگر را نمیشناسن و بلال میخواه که هشام خود معرفی کنه. هشام در جواب میگه انا مهندس جدید، من یک انجینیر نو فارغ هستم. اسمی هشام، نام ما هشام است. انا من الولایات المتحده و ما از امریکا هستم. بلال خوش آمدید برش میگه، میگه اهلا و سهلا و مرحبا بک یا اخی. ای برادر، بسیار زیاد خوش آمدی. انا مسرور بلقائک، ما از دیدن تو بسیار زیاد خوشحال شدم. انا زمیلک و ما رفیقت یا همکارت در امی پروژه هستم. اسمی بلال بن حامد، نام ما بلال بن حامد است. امین واشنگتن انت یا هشام؟ از هشام میپرسه که آیا تو از واشنگتن هستی؟ هشام در جواب میگه لا، انا لست من واشنگتن، اینی من نیویورک. نه خیر، ما از واشنگتن نیستم، ما از نیویورک هستم. بلال برش میگه امسلمون ابوک یا هشام؟ آیا پدر تو مسلمان است ای هشام؟ هشام در جواب میگه لا، هو لیس بمسلمن، نخیر او مسلمان نیست. البته در این درس یک گرامر عربی را مرور میکنیم که کان و اخواتها هست. کان و اخواتها از افعال ناقص است که بالای جمله داخل میشه، جمله اسمیه و اسم خدا مرفوع و خبر خدا منصوب می سازم. لیس همچنان از جمله کان و اخواته هاست که عین عمل انجام می ده. در اینجا لیس به مسلم یک مثال ما شما به دقت می خوانیم تا بتانیم در دیگه مثال ها او را تطبیق بکنیم. لیس هم اسم بکار داره و هم خبر بکار داره. گفتیم که اسمش مرفوع و خبرش منصوب است. لیس بمسلم، لیس از افعال ناقص است، مبنی بر فتح است و ضمیر مستتر که عبارت از هو است، اسمش که هو است در محل رفع است. به مسلم با زائده جار و مجرور لفظا و اما محلش نصب است. بعد از او بلال پرسان میکنه و امک امسلمتون هی، و آیا مادرت مسلمان است؟ هشام در جواب میگه لا، هی لیست بمسلمتن، تا اسم لیس و مسلمتن خبرش، و همیشه اسم لیس مرفوع و خبرش منصوب است ولو که لفظاً دیگه چیز باشه. مثلا لفظاً در اینجا میبینیم که تا در اینجا ضمیر، ضمیری که راجع به هی است، ای ساکن است و مسلمت ای مجرور است، اما محلش محل نصب است. بلال الک ابناء، الک ابناء یا هشام؟ آیا تو پسر داری یا هشام، یا پسرها داری؟ بلال در جواب میگه بلال الک ابناء یا هشام؟ یا هشام، تو پسرها داری؟ هشام در جواب میگه نعم، لی سته ابناء، ما شش پسر دارم. بلال میگه اطلاب هم ببینین که پیش از طلاب همزه استفهام آمده، اطلاب
آیا اونها شاگرد هستن؟ ایشان در جواب میگه لا هم لیسو به طلاب، اونا شاگرد نیستن. بازم امی لیسه در ایج آمده که امیدوار هستم ایر شما حل بکنین. ان بعضهم تجار و بعضهم مهندسون، بعضی از اونا تاجر هستن و بعضشان مهندس هستن. بعد از اون بلال میپرسه الک بناتون، آیا تو دخترها داری؟ هشام در جواب میگه نعم لی خمس بناتن، بله من 5 دختر دارم. در اینجا شما ببینین که خمس عدد است و بنات معدود است و همیشه از 3 الی 9 اگر عدد مذکر بود معدود مؤنث می باشه و اگر عدد مؤنث بود معدود مذکر می باشه. بلال میگه امتزوجاتون هن، آیا اونها ازدواج کردن؟ هن ضمیر است که بالای متزوجات برمیگرده، یعنی آیا دخترات ازدواج کردن. هن یعنی ضمیر مؤنث جمع است. هشام در جواب میگه لا هن لسن بمتزوجات، نخیر اونها ازدواج نکردن. انهن صغار، اونها تا هنوز خرد هستن. در اینجا انهن، ان حرف تأکید است که به تحقیق اونا خرد هستن. بعضهن فی المدرسه، بعض از اونا در مدرسه ابتدایی هستن. فی المدرسه الابتدائیه و بعضهن فی المدرسه المتوسطه، و بعضیشان در مدرسه متوسط است. بلال میگه الک اخوتون، آیا تو برادر داری؟ هشام در جواب میگه لا لیس لی اخوتون، نخیر ما برادر ندارم. در اینجا شما ببینین که لی در اینجا خبر لیس است، اما از اینکه جار و مجرور است در ابتدا قرار گرفته و اخوتون اسم مؤخر است. در اینجا شما ببینید که این مرفوع واقع شده و در اینجا منصوب است به خاطر از اینکه این خبر لیس است و خبر لیس همیشه محلا منصوب می باشد. ان لی 3 اخوات، ما 3 خواهر دارم. بلال مسلمات هن، آیا اونا مسلمان هستند؟ هشام نعم، هشام در جواب میگه که بله هن مسلماتون، اونا مسلمان هستن والحمدلله. میایم در تمرین اول. عجبا الاسئله الاتیه، با سوالهای آتی جواب بگوین. 1 من این هشام، 2 من ای مدینه هو، 3 کم اخت له، چند خواهر دارن. شما با قطعه مراجعه کنین و جوابای زیرا بنویسین. تمرین دوم، ضع هذه العلامه، چنانچه در ایجه میبینین که در ایجه 2 علامه است، یکی علامه سادسی و یکی هم علامه چلیپا یا علامه اکس که در مقابل جملات درست علامه سادسی رو میمونین، در مقابل جملات غلط علامه چلیپا رو میگذارین. در اینجا میگه هشامون من واشنگتن، شما با قطعه مراجعه میکنین، اگر راستی هشام از واشنگتن است علامه صحیح بگذارین و اگر از واشنگتن نیست علامه چلیپا را بگذارین. اخواتو مسلماتون، به می ترتیب با قطعه مراجعه میکنین و جوابای زیره با سواد صحیح و یا چلیپا حل میکنین و به می ترتیب با تمرین نمبر 3 میاییم. در ایجا میگه تأمل مایلی، غو کنید آنچه میاید. حامدون طالبون، حامد شاگرد است. حامدون لیس بطالبین، حامد شاگرد نیست. البته اسم لیس هوست که بالای حامد برمیگرده، در ایجا محذوف است و یام خبرش از بطالبین.
الطلاب صغارون، شاگردا خرد هستند. الطلاب لیسو بصغارن، در اینجا بازم در اینجا چنانچه میبینیم اسم ان در اینجا ضمیر جمع است، به صغارن یا خبرش است. آمنتو طبیبتون، آمنه دکتر است. آمنتو لیست به طبیبتن، در اینجا تا اسم لیست و طبیبه به طبیبتن یا خبرش است که محلش محل رفع است از تا، و به طبیبتن در اینجا محلش نصب است. الفتیات متزوجات، الفتیات لسن بمتزوجات، انت کبیر، انت لست بکبیر، تو بزرگ نیستی. دیگه در اینجا باز هم اینجا میبینیم که تا اسم است محل رفع، بکبیر در اینجا ولو که مجرور است لیکن محلش محل نصب است، چون فعل ناقص که لیساس بالاش داخل شده، اسم خود مرفوع و خبر خود منصوب می سازه، و به می ترتیب تا آخر تمرینه. ادخل لیس على الجمل الاتیتی، لیس را بالای جمله های آتی داخل کنید. الباب مغلق، شما میگین که الباب لیس بمغلق. الماء بارد، الماء ليس ببارد. هشام ليس بمريض. أبي نائم، أبي ليس بنائم. وبمي ترتيب تا آخر تمرين حل میکنین. اقرأ المثالين، ادو مثال شما بخونین. بعد ازو ليس را بالای ازی جمله ها، جمله های آتی که 11 جمله است، داخل کنید. هو تاجر، او تاجر است. هو لیس بتاجر، او تاجر نیست. هو من اليابان، هو لیس من اليابان. در اینجا یکی دو مثال همراهتان یک جای حل میکنیم، باقی مانده را شما خودتان حل کنید. السیارتو جمیلتون، باز میگین در اینجا السیارتو لیست بجمیلتن، چون سیاره معنس است و لیسم باید معنس بیه، لیست بجمیلتن. انا غنیون، انا لست بغنیین. انت فقیرون، انت لست بفقیرین. و بمی ترتیب تا آخره حل بکنید. تمرین ششم، عجبن الاسئلت الاتیتی بالنفی المستعملا لیسا. امهندس ابوک، شما در جواب میگین که لا، لیسا بمهندس. امدرست امک، در جواب میگین که لا، لیست بمدرست. و بمی ترتیب تا آخر تمرین ششم. تمرین هفتم، یوجه المدرس الى کل من الطلاب اسئلتن، استاد به تمام شاگردا سوال میپرسه که جوابش باید به نفی باشه. و یرد علیه الطالب مستعملا لستو، و شاگردا به عبارت لستو جواب استاد میدن. ام من امریکا انت، آیا تو از امریکاستی؟ در جواب شاگرد میگه که لستو، لستو من امریکا، یا انا لستو من امریکا. ام متزوج انت، میگه که لا، لستو بمتزوج. ام مریض انت، لستو بمریض. ام مهندس انت، لستو بمهندس. تمرين اشتم، اقرا المثال ثم ادخل ان على الجمل الاتيه، شما مثال بخونین و بعد از او ان را بالای جمله های آتی
داخل کنین. دو جمله را برای ما حل کرده، میگه لی ثلاث اخوات. اصل لی جمله ثلاث اخوات لی، اما از این که جار و مجرور ای در ابتدای جمله میه، ایتور خوانده میشه که لی ثلاث اخوات. ان لی ثلاث اخوات. شما ببینید که این جمله است و یا محلش است. وقتی که این داخل میشه بالای جمله، این وظیفه شمیست که اسم خودم منصوب و خبر خودم مرفوع میسازم. در اینجا باید اسم این رو پیدا بکنیم و خبرش رو پیدا بکنیم. در اینجا اسم این در آخر آمده که ثلاث اخوات و خبرش در اول آمده، چون جار و مجرور است و باید که بعد از این بیه. این لی ثلاث اخوات. پس اسم این که ثلاث اخوات است، محلش نصب است در حالی که مجرور هم در اینجا واقع شده، و خبر ازی که لیست و باید در آخر بیه اما مقدم آمده، خبر مقدم، ای باید مرفوع باشه ولو که در ایجا مبنی واقع شده. بعد از اون میگه فی الفصل خمسه طلاب. ان فی الفصل خمسه طلاب جدد. ان لنا مدرسا جيدا. ان في جيبي 100 ريال. ان في الهند انهارا كثيره. در اینجا وقتی که ان داخل شد، في الهند ایجار و مجرور است، ای البته خبر ان است و خبر ان موقعش یا محلش رفع است و اسمش انهارا كثيره ای اسمش است و اسمش محلش نصب است. ان لك برقيه في مكتب البريد. ان لي 1000 دولار في المصرف. و به این ترتیب کلمات جدید میم. لقاء یعنی دیدار، جید خوب، جیب یعنی جیب، جمش جیوب، نهر دریا، جمش انهار، برقیت تلگرام، جمش برقیات، مصرف بانک، جمش مصارف، مکتب البرید دفتر پست. و به این ترتیب درس دوم ما به پایان رسید.